کس دور از دسترسی شاکی آدمای رو زمین تو دنیا هر کسی میخواد بشه محاکمه عدالت عوضی که گذاشته واسه همه نفرت و خستگی باختن تو بازی فقط به خدا داره بستگی حکم میکنه سکوت تو سالن دادگاه میخواد بگه حقیقت و پس میره به جایگاه بین مردم ایرانی فراموش شده اصالت یکی از اون مالا رو سخت کرد مردم و هدایتی یه بازی بزرگی که نیست کار مردم پارسی حقوق کسی به سیاست گروه خاص مرد سرد شده هیچ از قانون بازی نفهمید چرا باختین مهره کاغذی هیچ کس نفهمید چطور به هم خورده دارن بی این که بخوایم خودمون ایرانو کشیدیم به فلاکت خاک وطن مست شد مرد وطن پرست که واسش میکنه تصویر ایرانو کوروش کبیر قانون بود هر ذره یه بدن بشه خاک این وطن ولی نابودی شد طبیعی ایران خور شد تو دست تقدیر ولی یه وقتی بود یکی از ذره پاسارگاد کسی که ساخت یه ستاد از حق و عدل داد سرباز میاره به یادش اسم کوروش کبیر خون تو رکاچاری مثل شورش و کبیر از اونات تدقیق شده بهش نمیداد قدرتی شکوه تاریخی میداد به این مرد جرأت کوروش کبیر ساخت افتخار کشید زحمت حکومت بر اساس داده بهش عظمت مردی که ساخت اولین حکومت متحد جهانی قبل از حکومت بود یه سرباز ایرانی مردی که اومد از گذشته رفت به بی‌نهایت شد حقیقت محض از انتهای عدالت شاهنشاه کوروش کبیر بود مردی عظیم بود درسی بزرگ شد توی این خاک ارسی ایرانو کرد تقدیس پاکی رو کرد تحریم شد حکومتی تنظیم هر شد جلوش تسلیم کوروش پدر خورشید به خاک ایران تابید ولی رقم پر سرنوشت که جرأت پاکشه از سرش از خاک وطن مست شد مرد وطن پرست که واسش میکنه تصویر ایرانو کوروش کبیر قانون بود هر ذره یه بدن بشه خاک وطن ولی نابودی شد تعبیر خور شد تو دست تقدیر پس یکیش به نفع ظلم این گیم هم شد تموم ولی وقتمون شد حروم چون ایران شده بود مدین چون نرسید صدای من چون بی هم صدا شد نابود بودن مردم کنار هم فقط واسه ضرر رسود چون فریاد مثل پرچم مردم مثل تار و پود پس آزادی میشه یه قصه که نداره وجود تنهایی مثل شکست یکی میشه با رکوز بود حقیقت من بود پس وا میشم تو سکوت نیومدم که بخونم فقط از اون شک و بوم ولی از وقتی صلح برد دیگه شد عدالت بوم خاطره ها همه شدن سرد و سخت مثل سنگ زندگی شد یه بازی صلح و جنگ هر بازی داره دو قسمت باخت یا برد بازنده شد یه بچه که تو این بازی مرد دست و دست عهد و خون کرده هدایتم ولی پشت هم با خنجر وایسادن کنار هم مرگ من درد من گم شده تو جنگل فکرم تسکین میده زشم چون واسش میجنگم اتحاد همکاری گم شد پشت سنگر اشتباه پیریزی رو کرد با گذار به بدن درد و درگیری جنگ بین ضعیف و قوی استرس تو چشم مردی که رفت زیر تانک جنگی سرباز زخمی رفت پشت سنگر نشسته که داد به خاکیز و زخم دستش و بس پرد شدن راکت و انفجار پایگاه رو دید تو فکرش کوروش کبیر نفس آخر رو کشید